سلام شاگردای عزیز، چی حال دارین؟ خوب هستین؟ امید که همگی شما عزیزا صحتمند باشین. حتما شما عزیزا درس روز گذشته را خواندین، کار خانگی مربوطیش انجام دادین و درس روز گذشته حتما به یادتان است. درس روز گذشته ما شما در کدام موضوع ما شما درس داده بودیم؟ موضوعش چی بودن؟ برای ما شما درس گذشته خوانده بودیم که مجموعه زوایای خارجی یک چهارضلعی بود که ما شما او را ثبوت کردیم تای فعالیت و بعد مثال شکار کردیم که حتما به یاد شما هست که مجموعه زوایای خارجی یک چهارضلعی مساوی به چند درجه بودن؟ مساوی به 360 درجه. بسیار خوب، حالا درس جدید بر شما پیشکش میکنم. حتما شما در درس جدید وقتی که حاضر بشین با خود قلم، کتاب، کتابچه، بکس هندسی با خود داشته باشین تا بعضی نکات مهم درس شما چیکنین یادداشت کنین. درسی که امروز ما شما میخوانیم موضوعش است خاصیت‌های قطرهای متوازی الاضلاع. صفحات کتاب شما که البته 173 و 174 است، یعنی اینمی موضوع تای دو صفحه که 173 و 174 میشه البته شامل است. اهدافی که ما شما در درس دنبال میکنیم فقط دو ماده است. یک، شما باید تا ختم درس قطرهای متوازی الاضلاع را بشناسین و خاصیت‌هایش پی ببرید که دارای کدام خواص است. دوم، از خواصی که شما یاد بگیرید در حل مسائل هندسی چه کده بتانید استفاده کرده بتانید. خب، حالا به خاطر از اینکه ما شما وارد درس شویم، یک سوال انگیزشی یا سوال ورودی را خدمت شما ما پیشکش میکنم، شما نظریات با ما شریک بسازید. میبینین سوال در بالا نوشته است که خاصیت قطرهای چهارضلعی ها در مجموع، بعد خاصیت های قطرهای متوازی الاضلاع است. این سوال را بر شما طرح میکنم. ببینید در مورد قطرهای یک متوازی الاضلاع چی میتوان گفت؟ عزیزم از درس قبلی بر شما گفته بودم که یک مرتبه درس مرور کنید. شما حتما این را مرور کردین. از این نتیجه چی برمیه؟ یعنی شما چی میتونید در مورد قطرهای متوازی الاضلاع شما بگوین؟ قطرهای متوازی الاضلاع ببینید، یک قطرش ای و قطر دیگه هم عبارت از بی و سی، یعنی خط و در نقطه ای یکی دیگر را چی کردن؟ قطع کردن. در این مورد شما چه نظر دارید؟ بله، خب بسیار خوب، بعد من شما اندازه گرفتین قطرها را که قطرها یکی دیگه خود چی میکنن؟ تنصیف میکنن. یعنی قطرها یک متوازی الاضلاع هم دیگر را چی میسازن؟ تنصیف میسازن. به خاطر از اینکه ما شما حقانیت موضوع را درک کرده باشیم، ما شما یک فعالیت انجام میتیم ببینیم که آیا همی سوال ورودی که شما اندازه گیری کردین حقیقت داره یا خیر. خب عزیزا، به خاطر از اینکه ما ثابت کنیم که قطرها یک متوازی الاضلاع هم دیگر را تنصیف میکنه، این فعالیت هم ما شما مشترکاً انجام میتیم. ببینید فعالیت هم. فعالیت طول قطرهای متوازی الاضلاع را معلوم کنید. ببینید در این متوازی الاضلاع A, B, D, C قطرهایش عبارت از بی سیس و ای دیس. گفته یارا اندازهش معلوم کنین. وقتی که اندازه را معلوم کنین ببینیم اول بی سی را اگر ما شما اندازه کنیم توسط سانتی، ببینید این 19 سانتی است. اینجا نوشته کردیم سی بی مساوی به 19 سانتی متر. پس نصف از این چند میشن عزیزا؟ ببینید نصفش 9.5 سانتی یا 9.5 سانتی و همچنان ببینید نصف دیگه یا 9.5 سانتی. یعنی عزیزا ببینید که ما شما توسط خود خطکش هم اندازه گیری کرده میبینیم که قطره یکی دیگر را نصف میکنه. طول ایدی را اندازه کنیم. ببینید خوب دقت کنین، طول ایدی 14 سانتی است. ایدی مساوی با 14 سانتی متر. نصفش ببینید توسط خطکش، نصفش اینه 7 سانتی متر و اینجا هم بیارم 7 سانتی متر. یعنی ای طول ایدی که 14 سانتی متر است، پس نصفش 7 سانتی متر است. این ماده را برای شما توسط خطکش نشان دادم. قطرها با هم چه رابطه ای دارن؟ بله، از این چی نتیجه میگیریم عزیزا؟ از این نتیجه میگیریم قطرها هم دیگر چی میکنن؟ تنصیف میکنن. قطر بی سی و ای دی در نقطه ای متقاطع هستن. پس در این صورت ببینین بی ای مساوی میشه به سی ای، اردوش 9.5 سانتی متر و ای ای مساوی میشه به ای دی، اردوش مساوی به 7 سانتی متر. یام نتیجیش. خانه های خالی زیر را پر کنید. حالا ببینین این خانه را ما شما پر میکنیم و دلیلش گفته چرا هم نوشته میکنیم. زاویه یک مساوی به کدام زاویه؟ در بالای خانه خالی زاویه داده که یام زاویه است.
ببینید زاویه یک مساوی با زاویه دوست نوشته میکنم مساوی با زاویه دو. چرا؟ چرا قرار متبادله داخلی نوشته میکنم که قرار متبادله داخلی به خاطر از این که ببینید پس AC موازی با چی است؟ BD است. AC موازی با BD است. ببینید AC با BD اعضلای متبادله اعضلاست که با هم مساوی هستند و هم موازی است و قطر BC را قطع کرده. وقتی که قطع کرده پس زاویه یک مساوی با دو قرار متبادله داخلی میشه. سوال دیگه زاویه 3 مساوی با چند است؟ ببینید زاویه 3 مساوی میشه با زاویه 4. زاویه 3 مساوی با 4 یا قرار متبادله داخلی است؟ قرار متبادله داخلی در اینجا کدام از دو با هم مساوی است؟ ببینید پس در این صورت وقتی که این قطع کرده پس بنان باید خط AB موازی با CD باشه. AB موازی با CD باشه. ببینید AB و CD قطعش کردن. پس بنان زاویه 3 با 4 مساوی می باشه. خب در این سوال دیگه قطع خط AB مساوی با کدام قطع خط است؟ در بالای خانه خالی ببینید خط آده یعنی قطع خط باشه. AB عدمان مساوی با چی هستن؟ مساوی با CD است قطع خطش. چرا؟ بدل از اینکه قرار اضلاع مقابل متوازی الاضلاع یعنی چونی متوازی الاضلاع است بنان AB مساوی و موازی با CD است. خب در این سوال آخر گفته این مثلث دوبارهش علامه مثلث داده و این علامه انطباق پذیر است. کدام مثلث با کدام مثلث انطباق پذیر است و چرا؟ شما آل در اینجا ببینید مثلث که ایجاد میشه یعنی یکی مثلث کترنگه بر شما مشخصش کنم. شما آل اینمی مثلث در نظر بگیرین و همچنان مثلث پایینی از این یعنی مثلث AEB و مثلث CED با هم چی هستن؟ انطباق پذیر هستن. به خاطر از این که شما وقتی که ای بی را مساوی با سی دی و همچنان ای زال ما شما با ای زال مساوی است یعنی ای بی مساوی میشه با ای سی و ای مساوی میشه با ای دی است پس این دو مثلث با هم چی هستن؟ انطباق پذیر هستن. نوشته میکنم مثلث ها را که ای بی ای ام بی ای مثلث انطباق پذیر است با مثلث سی ای دی سی ای و دی مثلث. حالا گفته در آخر آیا میتونید از تساوی دو مثلث ABE و CED بگویید که قطرهای متوازی از دیگر را نصف میکنن؟ بله. ببینید نیزا اگر ما شما این مثلث قیچی کنیم اینطور ببریم به این شکل و این را بریم بالای مثلث یعنی مثلث CED را ببریم قیچی کنیم بالای مثلث ABE بگذاریم پس بنان AB منطبق میشه با CD ضلع CE منطبق میشه با BE و دی ای منطبق میشه با ضلع ای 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 پس بنان این دو مثلث با هم انطباق پذیر است. وقتی که اینا با هم انطباق پذیر است پس بنان نتیجه میگیریم که قطرهای متوازی الاضلاع همدیگر را چه میسازن؟ تنسیخ میسازن. بسیار خوب عزیزا حالا میرسیم سر یک مثالی که به خاطر از اینکه ما شما بیشتر شما مطلب درک کرده باشین در یک مثال عددی ما شما کار میکنیم. ببینید در این مثال در متوازی اضلاعی ABCD ABCD قطر BC مساوی به 8 سانتی متر است. ببینید قطر BC مساوی به 8 سانتی متر است. اینجا تکرار نوشته میکنم قطر BC ما شما مساوی میشه به 8 سانتی متر است و قطر AD مساوی به 6 سانتی متر است. AD 6 سانتی متر در اینجا نوشته میکنم که قطر AD مساوی به 6 سانتی متر است. حالا گفته طول های AE و EC را معلوم کنه. ببینید وقتی که من AE را پیدا کنم AE در حد نصف قطر AD است. قرار قضیه قبلان بر شما ثبوت کردم نوشته می کنم که اینمی طول AE مساوی می شود AD
یعنی قد طول قطر ایدی تقسیم چند شوه باید؟ تقسیم دو شوه. نوشته میکنم تقسیم دو. ببین ایزا ای مو شما نصف قطر ایدی است. از او خاطر نوشته کردم که ای مساوی میشه به ایدی تقسیم دو. حالا قیمت میگذارم در ای مساوی میشه به ایدی مو شما چند است؟ 6 سانتی متر. نوشته میکنم که 6 سانتی متر تقسیم چند؟ تقسیم دو. پس اختصار میشه 1 2 2 3 2 6. پس مساوی به چند شد؟ 3 سانتی متر. اینمی طول ای مو شما در اینجا شد. نوشته میکنم که 3 سانتی متر. بسیار یک جزدی را که بارد از ای بود ما شما دریافت کردیم. حال ای سی را دریافت میکنیم. ببینین نوشته میکنم که طول ای سی مساوی میشه ای سی، یعنی نصف قطر بی سی است. ببینین بی سی. پس نوشته میکنم که بی سی تقسیم دو. بی سی تقسیم دو. اینی تو. پس این مساوی میشه طول بی سی را ما شما داریم چند سانتی متر است؟ 8 سانتی متر. قیمتش هم می‌ذارم 8 سانتی متر تقسیم دو. این مساوی میشه به 1 2 2 4 2 8. پس مساوی به چند شد؟ 4 سانتی متر. پس بنان ای سی اینی طول ما شما عبارت از چند شد؟ 4 سانتی متر شد. این بود مثال. در این مثال عددی باز ما شما ثبوت کردیم که طول اقطار وقتی که یک دیره قطع میکنه در متوازی اضلاع همدیگر را چه میسازن؟ تنسیف میسازن. درس امروز ما اینمی مقدار بود. فقط خلاصه را بر شما اجزا ما بیان میکنم. ببینید عنوان درس ما شما بود خاصیت های قطرهای متوازی اضلاع بود. ما شما گفتیم که در یک متوازی اضلاع همیشه اقطارش همدیگر را نصف میکنن. یعنی در اینجا ما برای شما نشان دادم وقتی که بی سی و ای سی اقطار متوازی الاضلاع است، وقتی که همدیگر را قطع میکنند در نقطه ای، پس اینا نصف میشه. سعی کنید بی ای مساوی میشه به سی ای و ای ای مساوی میشه به ای. این بود خلاصه درس ما. شما کار خانگی مربوطه را برای شما من مسپارم به خاطر اینکه شما بیشتر سر این موضوع کار کنین. کار خانگی صفحه 174 کتاب درسی شماست. دو سوال است که البته اجزای مختلف دارن. شما این سوال حل میکنید. در اینجا ببینید سوال اول شما، یک کمی رهنمایی کنم برای شما. سوال اول: در چهارزلی سیر قطع خطای نامعلوم را دریابید. ببینید در این چهارزلی A, B, C, D یک متوازی اضلاع است. این طول شما 2 سانتی متر است، یعنی B, R. پس C, R شما باید 2 سانتی متر باشه. این طول A, R است و این طول دیگه شما R دیست. این وقتی که 3 سانتی متر باشه، پس این زل شما چند می باشن؟ ای آر شما 3 سانتی، چون اقطار که دیگه خودا نصف میکنن. این دو جز دیگه شما حل کنین. سوال دوم: کاملترین جواب را نشانی کنید. در یک متوازی اضلاع قطرها A با هم عمودن، B یک دیگر را نصف میکنن، C هر دو درست است. همین پیشتر اجزا برای شما میره تشریح کردم. هر جزی صحیح شما امور را نشانی کنید. سوال دیگر: در یک متوازی اضلاع A زوایای مقابلان دو به دو با هم مساوی اند، بی اعضای مقابلان دو به دو با هم مساوی اند، سی هر دو درستند. ایرم یکی از اینا که درست است شما حل کنید. سوال اخیر: از تقاطع قطرهای متوازی الاضلاع A دو جوره مثلث های انطباق پذیر تشکیل می شوند، B 4 مثلث انطباق پذیر تشکیل می شوند. ایرم جزء صحیحش شما چی کنید؟ حل کنید یا نشانی کنید. این بود کار خانگی شما. درس بعدی ما شما موضوعش برای شما میگیم که شما یک بار مرتبه مطالعه کنین. درس بعدی ما شما قطرهای مستطیل است. این درس اگه ما برای شما موضوع را گفتم، شما یک مرتبه این را مرور کنین پیش خود و تا درس بعدی که من خدمت شما حاضر میشم همگی شما را به خدای پاک مسپارم. از توجهتان تشکر.